خبرنگاران آزیا پلیوس مذهب جمعه و عبدالله غربتی در پسمانظر سر و صداها برای احتمال خروج دیگر باره بیماری کرونا ویروس در تاجیکستان برای تحقیق واقعیت به یکی از مکانهای اساسی تبابت کرونا ویروس در دوشنبه مرکز طبی رقم 1 که بیشتر با نام یکم سویتسک معروف است رفته گزارش عکسداری را از آنجا تهیه کردند. خبرنگاران در نزد شعبه بیماری‌های سرایتی و شعبه احیای بیمارخانه مردم زیاد را مشاهده کردند که برای عیادت نزدیکانشان آمدند. چندی از آنها گفتند خویش و تبارشان با علتهای مانند به کرونا ویروس در اینجا بستری‌اند، ولی طبیبان آنها را تسکین می‌دهند که این نه کرونا ویروس بلکه التهاب شش یا بیماری‌های دیگر موسمی شش است. از جمله میردادو نام نفر گفته است یکی از نزدیکانش که سنش 58 بوده است اینک 10 روز باز در شعبه ای است. دکتران میگویند اولش وزنین است، نمیدانم چی میشود گفته است میردادو. دکتران به آنها هم گفتند که خیشش پنیومانی شده است نه کرونا ویروس، ولی میردادو به این گپ طبیبان شبهه دارد. ولی بیشتر ساکنان که برای عیادت بیماران خود آمده بودند از صحبت با خبرنگاران پرهیز کرده گفتند که اجازت صحبت کردن را ندارند. به این سوال که شما را اجازت نمیدهد آنها پاسخ ندادند. معاون سردار مرکز طبی شهری رقم 1 انور نورعلیزاده با بهانه نبودن رهبریت بیمارخانه خبر بستری شدن بیماران را با نشانه‌های کرونا ویروس در بیمارخانه رد یا تصدیق نکرده تنها گفته است بیماران که در شعبه ایو و شعبه بیماری‌های سرایتی بستری‌اند در نتیجه استعمال آب خنک، یخموس، آبوزی در آب خنک و تأثیر باد و هوا گرفتار بیماری‌های سرایتی موسمی شدند. او گفت که در بیمارخانه آنها یگان مریض کرونا ویروس نیست. نتیجه همه تست‌ها منفی است. چند روز اخیر از بیماری‌های سرایتی مرگ به قید گرفته نشده است و تنها مرگ از بیماری‌های سماتیکی است گفت است نورعلیزاده. او گفت مریضی که چند پیش فوتید نیز گرفتار پنیومانی بود نه کرونا ویروس. ولی در شبکه‌های اجتماعی و رسانه‌ها اینک چند هفته باز درباره زیاد شدن تست‌های مثبت کرونا ویروس در تاجیکستان صحبت می‌رود و روز 14 ایون در گروه فیسبوکی ما تاجیکستانیان و روز 17 ایون در آزیا پلیوس نسخه‌های دست کم 2 نتیجه مثبت تشخیص کرونا ویروس نشر شد. قبلا یک منبع از آزمایشگاه دیامید خبر داد که تنها در یک روز 8 ایون در این آزمایشگاه 100 تشخیص کرونا ویروس مثبت برآمده است. چند خواننده بامداد نیز خبر دادند که خویشاوندانشان با علامت‌های کرونا ویروس بستری شدند، ولی طبیبان اصرار می‌ورزند که آنها به التهاب شش دچار شدند. در بهار سال 2020 نیز مقامات تاجیکستان وجود کرونا ویروس را در کشور رد کرده اصرار می‌ورزیدند که سخن درباره خروج پنیومانی می‌رود. تنها به این ادعاهای مقامات شبهه کردن سازمان جهانی تندرستی دوشنبه را مجبور کرد که 30 اپریل سال 2020 در عرفه سفر هیئت آن سازمان بالاخره اولین موردهای گرفتاری به کرونا ویروس تصدیق کند. وزارت تندرستی تاجیکستان از اول سال 2021 اینک 5.5 ماه باز آشکار شدن مورد نو کرونا ویروس در کشور را انکار میکند، ولی به این اصابت‌های وزارت تندرستی کم کسی باور میکند، از جمله در خود مقامات رهبری تاجیکستان.